احساس گناه هم خیلی دلنگرانی و استراب رو فراوان میکنه. ببینید گناه در اینجا لزوما مفهوم دینی و مذهبیش مراد نیست، خطای اخلاقی هم زیر مجموعه همین قرار میگیره. حالا اگر اندیشه دینی و مذهبی داری احساس گناه تعبیر بهتری، ولی اگر اندیشه دینی و مذهبی ندارید احساس خطاکاری اخلاقی. این احساس خطاکاری اخلاقی خیلی دلنگرانی ایجاد میکنه. خب در واقع به نظر میاد که راهش جز دوتا کار نیست. یکی این که ببینید، مقدمات این عرض بکنم تا این دوتا راه رو بعد بگم. ببینید آدم در زندگی دو دسته هم که در زندگی از این بابتی که دارم عرض میکنم دلنگرانشون کرده. کسانی که فتیله آرمان طلبی هاشون رو تا تونستن بالا کشیدن، ولی فتیله عمل رو هم بالا کشیدن، مثل بودا، مثل ابراهیم ادهم، مثل مولانای خود ما، توجه میکنیم، مثل فرانسوای آسیزی، مثل آلبرت شوایسر در قرن ما، که یک بار برسای یه تحولی در زندگیشون دیدن که من باید آرمان طلب تر از این باشم که اصلا فتیله آرمان جویی و آرمان خواهی خودشون رو تا شد کشیدن بالا، ولی حاضر شدن تمام مخارج و هزینه های این آرمان طلبی رو هم بپردازن. راجعه یعنی در واقع فتیله آرمان جویی رفت بالا، فتیله عمل به مقتضای آرمان جویی هم کشیده شد بالا. اینا از این جهتی که الان محل بحث منه هیچ اضطرابی ندارن، ناآرام نیستن، خوشن، خوش زندگی میکنن. عکس این هم میشه، یه وقتی به خود میاد میبینید بی جهت فتیله آرمان طلبی خودتون رو بالا کشید، فتیله آرمان طلبی رو بکشید پایین، متناسب با همون فتیله پایین آرمان طلبی به همون مقدار عمل کن، اونم خوش زندگی کن. طرف بگه که آقا من آرمان های بلند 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 ندارم، من آرمانم تو زندگی اینه که یک زندگی آبرومندانه برای خود و زن و بچه هم فراهم کن، آرمانم در یه حد بردن پاس، هیچ چی بیشتر از خودم انتظار ندارم، یک زندگی آبرومندانه قانعانه برای زن و بچه خودم خون فرا، برای خودم زن و بچه یا نه من آقا فتید از خودم انتظارم اینه که کاری رو که تو اداره بر عهده گرفتم چنان که بر عهده گرفتم انجام بدم، بیشتر از این خودم توقع ندارم. حالا چه می‌کنی؟ خب این فتیله آرمان طلبی اومده پایین، شده در حد اینکه یک کارمند خوب باشم تو اداره، فتیله توقع هم کشم پایین، میگم من آقا میخوام فقط یه شهروند خوب باشم، کار خلاف قانون نکن. اینا با آرمان طلبی ها، ولی فتیلهش پایین اومد، متناسب با این هم زندگی بکن. اما بدا به حال کسانی که فتیله آرمان طلبیشون رو کشیدن بالا، فتیله عملشون همین پایین ها مونده و فاصله آرمان و عملشون خیلی زیاده، اینا رنج میکشن، اینا دائما دارن خودشونو آزار میدن، سرزنش میکنن خودشونو، نکوهش میکنن خودشونو، سرکوفت میزنن به خودشون، با خودشون کشتی میگیرن، خودشونو زمین میزنن، به خودشون طعن و لعن میکنن، به خاطر اینکه آرمانها رو بالا کشیدن نتونستن فتیلهشو پایین بکشن، اولا فتیلهش پایین بوده نتونسته بالا بره و فاصله زیاد شد. این قاعده است واقعا. خب آدم اگه واقع بین باشه وقتی که میبینه نمیتونه به اون آرمانش عمل کنه، فتیله آرمان رو بکش پایین، با خودت قرار بذار که بابا حالا که نمیتونی اونجوری بشی یک شهروند خوب باش، کافیه، یه سرپرست خوب خانواده باش، کافیه، کارتو تو اداره خوب انجام بده، کافیه، اینا خودش کم چیزی نیست، و در همین حد هم عمل بکن، خب از خودت راضی. این در واقع چیزیه که حالا بر اساس این میخواستم بگم این احساس گناهی که در ما وجود داره، این احساس گناه ما برای مواجهه با این باید دوتا کار بکنیم که این احساس گناه در ما کم بشه و اینقدر به خودمون توفلر نکنیم. یکی این که واقعا توانایی ها و پتانسیل های اخلاقی زیستن خودمون رو بفهمیم و
و آرمان اخلاقی خودمون رو در حد همون پتانسیل ها بیاریم پایین. از خودمون توقع بیش از حد نداشته باشیم. عجیبه که ما تو جسم خودمون توقعاتمون رو تعدیل میکنیم، میگیم آقا من اسکلت هم جوری نیست که بتونم دو انجام بدم، نمیتونم. این بدن بدن کشتی نیست، این بدن بدن بوکس نیست. حالی میکنیم با خودمون. اما عجیب اینه که وقتی از جسممون دیگه وارد ذهن و روان میشیم، دیگه نه، دیگه نمیخوام قبول بکنیم که آقا همینطور که جسم من جسم بوکس نیست، ذهن منم ذهن آینشتاین نیست، روان منم روان یک کسی نیست مثل فرانسوای آسیزی نیست، این روان اون روان نیست. بنابراین یکی این که این پتانسیل ها رو تشخیص بدیم و در حد پتانسیل توجه میکنیم. یکی یک مطلب دومی هم که باید بهش توجه بکنیم اینه که اندیشه معصومیت یه توهم، اندیشه معصومیت و بیگناهی یه توهم. هیچ کس در عالم معصوم نیست، هیچ آدمی معصوم نیست توجه میکنی. و بنابراین اصلا این که من یه جوری زندگی بکنم که معصوم باشم، این یک توهمه. تو نمیتونی معصوم باشی و بنابراین از خود توقع کمتر خطا کردن داشته باش، نه خطا نکردن. وقتی توقعشو در حد این که من میخوام کمتر خطا بکنم بیاره پایین، من بارها و بارها این داستان این قصه رو نقل کردم براتون که و این البته تجربه ایست که همه شما کمابیش زندگیتون دارید. یه نمیدونم یک رمانی هست به نام وجدان زنو مال ایتالو اسوهو، نویسنده معروف ایتالیایی در اواخر قرن 19 و اوایل قرن 20، به زبان فارسی هم ترجمه خوبی شده سالها پیش. اگر حوصله نداری کل رمان رو بخونید، فصل اول رمان رو بخونید. قهرمان داستان زنو در این کتاب این تصمیم میگیره که سیگار رو ترک کنه. یه سیگاری خیلی قهاره، میخواد سیگار رو ترک کنه. میگه من از فردا صبح مطلقا سیگار نمیکشم. حالا کسی که تا الان روز 120 تا سیگار میکشیده، میگه من از فردا صبح مطلقا سیگار نمیکشم. خب فردا صبح تا ظهر و بعد از ظهر سیگار نمیکشه، اما این ارگانیزمی که با 120 تا سیگار عادت کرده، این یقین بدونید که اسیان میکنه. توجه میکنید؟ یقین بدونید که از زیر بار این تقیدی که شما بر خودتون درست کرده در میاد. هیچی نزدیکی های ظهر میبینه که نه دیگه باید سیگار رو بکشه، سیگار رو میکشه و میگه خب دیگه امروز که قرارمون به هم خورد، حالا دیگه ادامه یه امروز هم سیگار رو میکشیم، دیگه از فردا صبح نه. خب فردا صبح هم مثل امروز صبح، چون امروز صبح مگه مشکل چی بود؟ این بود که تا دیروز 120 تا میکشیده، یعنی نه من امروز نتونستی نکشی، خب فردا صبح هم همین مشکل داری، چون تو همین امروز داشتی 120 تا میکشیدی، فردا صبح هم نمیتونی 120. یه مدتی وسط های روز که خلفه بعد میکنه میگه که از فردا صبح امروز هم ادامه شو بکشیم از فردا صبح. بعد از این مدتی میگه که فردا صبح فایده نداره، میگه آقا من از اول هفته آینده دیگه سیگار نمیکشم، نه این هفته هم دیگه به هم خورد، دیگه ریخت به هم، نه دیگه از اول هفته آینده، اول هفته آینده میگه من از دوشنبه آینده دیگه امکان نداره سیگار بکشم. با تا روز یک شنبهش هم داشته با 120 تا سیگار میکشیده ها، توجه بکنید هیچ فرق با قبلش نکرده. خب اینم یه نصف روزی یه روزی و بعد باز دوباره به هم میخوره، میگه این هفته که دیگه که از بین رفت قراره، و میگه دیگه هفته آینده. یه مدتی این مدت هفته میشه، کم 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 میگه نه دیگه، نه از اول این ماه که دیگه ما آلودش کنیم، این ماه هم اینطور بگذرونیم، دیگه از اول ماه آینده من دیگه سیگار نمیکشم. توجه میکنیم؟ و باز نمیشه. بعد کم کم ماه ها بیخواستیت میکنم. همیشه هم الان فکر نه اعداد مهمه در اینجا، فکر نه اعداد سرنوشت آدم رو تعیین میکنن، از عدد تصدیم. بعد از این مدتی
میبینید که ندیگه نشد، میگید که من از اول سال شمسی، از اول سال میلادی، من روزی که روز کریسمس شد دیگه از فرداش دیگه امکان ندارم سیگار. تا دیروز هم داشتین میکشیدید البته، فکر میکنید حالا کریسمس که میشه یه معجزه ای رخ میده، یا از روز نوروز سال آینده من دیگه سیگار نمیکشم. روز نوروز مثل بقیه روزات هیچ فرق نمیکنه، این اعتباریاته. باز چیکار میکنید؟ میگید روز نوروز هم میبینید فاضله، سال نو هم اومد و رفت و میگید امسال هم نشد دیگه، حالا این سال هم بکشیم سیگار تا سال آینده. کم کم میبینید فاضله روز تولدات مهم میشه. من دیگه از روز تولد 43 سالگی دیگه سیگار نمیکشم. فکر میکنید روز تولد 43 سالگی یه روز متفاوته با بقیه روزات، باز دوباره با خودتون قرار میذارید و روز تولدم خب امسال که دیگه نشد تو 43 سالگی، از اول تولد 44 سالگی بعد یواش یواش دیگه از اینا میگذره. وقت میگید آقا من از نه فکر میگید وقت سه تا نه بیاد بشه سر هم، از نهمین روز نهمین ماه سال 1399 توجه میکنید؟ فکر میکنید نه یه خاصیتی داره، توجه میکنید؟ این معنیش چیه؟ این معنیش اینه که میخواستی از فردا هیچی سیگار نکشی، تا آخر عمرت به همین ترتیب سیگاری خواهی ماند. سیگاری چرا؟ چون هیچ روزت با روز قبل فرق نمیکنه. همون چیزی که برنامه روز قبل رو به شکست کشون، برنامه امروزت هم به شکست میکشونه. چون روز قبل 120 تا سیگار میکشیدی، خب این ارگانیسم اجازه نمیده 120 تا سیگار یه بار بشه هیچ چیز سیگار. اما یه وقت بگی که آقا من اصلا تصمیم ندارم سیگار رو ترک کنم، من تو امروز 120 تا سیگار میکشیدم، من میخوام از فردا 119 تا سیگار بکشم، به نظر میاد تصمیمتون قهرمانانه نیست. توجه کنید قهرمانانه نیست، انقلابی نیست. اما بگید نه من اصلا قصد ترک سیگار ندارم، من 119 تا سیگار از فردا میخوام بکشم. توجه میکنید تا یه 10 روزی بدنی که با 120 تا سیگار عادت کرده با 119 تا میتونه بسازه یه جوری. یه مدت 119 تا سیگار میکشه دیگه بدن میتونه به 119 تا عادت میکنه. بعد میگید من میخوام بکنم 118 تا سیگار. بدنی که با 119 تا عادت کرده با 118 تا میتونه بسازه. اینجوری تصمیمتون قهرمانانه نیست، ولی به نتیجه حتما خواهد رسید. حتما به نتیجه میرسه. بعد از 3 سال سیگاریتون سیگاری بودن از بین رفت. ما هم همینجوری تو خطای اخلاقی هم ما تا الان روز 516 تا دروغ میگفتم، 400 تا غیبت میکردم، 17 تا سخنچینی میکردم و اینا. حالا میخوام از فردا صبح من بشم یه معصوم. این معنیش اینه که تا آخر عمرت همین آلودگی که داری خواهی داشت. اما اگه بگید آقا روز 20 تا دروغ میشه تبدیل 19 تا دروغ کرد، آره شما میکنید بعد که این ارگانیزم با 19 تا دروغ عادت کرد، میشه تعداد دروغ ها رو کرد 18 تا، با 18 تا هم عادت کنه و میشه. اندیشه معصومیت اندیشه ایست که تو رو تا آخر عمر در منجلاب فساد نگه داره، چون خواسته معصوم بشی، میخواسته دیگه به طور کلی دست برداری. نه با بگو به طور کلی نمیخوام دست بردارم، میخوام گناهانم رو کم کنم، میخوام خطاهای اخلاقم رو کم کنم. من آهسته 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 این در واقع وضع طبیب میاد بر تو. این دوتا کار مهمه واقع نمی‌کنید، برای اینکه این دلنگرانی‌هایی که ما از ناحیه احساس گناهی که می‌گفتم داریم این کم بشه.